به نام خداوند بخشنده و مهربان. در ویدیو امروز میخوایم در مورد انستالیشن سرور 2025 صحبت کنیم. چپتر باز میکنیم. ویندوز سرور 2025 در مرحله introductionش است. What is Windows Server 2025 یا ویندوز سرور 2025 است؟ این یکی از سرورهای آپراتینگ سیستم خود مایکروسافت است. استفاده میشه به خاطر شبکه ها، دیتابیس ها و اپلیکیشن ها و همچنان در یک محیط کاملا انترپرایز شده، دیزاین شده به یک محیطی که وسیع باشه، یک محیطی که پیشرفته باشه، مترقی باشه. به این نوع محیط دیزاین شده و کی فیچرش چی است که سیکیوریتی بسیار بالا داره، امپروو سیکیوریتی. در این نوع آپراتینگ سیستم زیادتر بالا بخش سیکیوریتی کار شده. Enhanced Active Directory یک دایرکتوری منظم داره. ورچوالایزیشن مجازی سازی داره، بهترین ورچوالایزیشن داره، به شکل بهتر میتونه مجازی سازی کنه و همچنان کلاود انتگریشن به خاطر ستور دیتا هست که انتگریشن میکنه یا یک جا میکنه دیتا ما را کلاود میکنه. سیستم ریکوایرمنت از این چی است که باید سی پی شما 64 بیت باشه، حداقل رم شما باید 4 جی بی باشه به خاطر انستالیشن ویندوز سرور 2025. کمترین حافظه که باید یا حداقل حافظه باید به خاطر انستالیشن 32 جی بی حافظه باشه و همچنین شما باید یک نتورک ادپتر داشته باشه. ادیشن های ویندوز سرور 2025 بدون است. یکی ادیشن استاندارد ادیشن است، این رو نام کور هم میگن، و دوم دیتا سنتر ادیشن است. و موضوع بعدی که در موردش میخوایم صحبت کنیم که ویندوز سرور به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر فایل اند پرینت سرور، زیادتر در فایل اند پرینت سرور ها استفاده میشه. به خاطر دی سی یا دومین کنترلر استفاده میشه. میتونیم ما یک دومین کنترلر ریزی بسازیم و کنترل کنیم تمامی هوست ها و کلاینت ها را. به خاطر وب سرور از ویندوز سرور 2025 استفاده میشه و همچنین به خاطر دیتابیس سرور ها از آیس 2025 استفاده میشه. و در نتیجه کلی میتونیم به شکل بگیم که ویندوز سرور 2025 به خاطر از این دیزاین شده که این یک تولز، یک وسیله بسیار قدرتمند است در استراکچر یا در صنعت آیتی امروزی، صنعت آیتی مدرن. خب ضرورت داریم به انستالیشنش، پس میریم و مرحله انستالیشن شروع میکنیم. ضرورت داریم به VMware و ورکستیشن VMware. میگیم create new، بخش کستوم، next، باز هم next آپشن سیم البته کلیک میگیرید شما. I will install the operating system later. next. در قسمت میگیم که مایکروسافت فعلا سرور 2022 رو میگیریم چون از ما ورژن ویم ویر ما ورژن هفته است. در ورژن های بالای ویم ویر آپراتینگ سیستم ویندوز سرور 2025 موجود است. فقط نامش هم میگیریم بعد از چنج میکنیم چون ستاپش خودش 2025 است. پس نوشته میکنیم که SRV یا سرور 2025. موقعیتش هم تغییر میدیم. درایو دی یک فولدر برش میسازیم، میگیم که سرور 2025. بعد از او سیت فولدر کلیک میکنیم. اوکی، next. UEFI انتخاب، next. دو پروسس وارد میکنیم برش، 4 کور برش میتونم. نمبر اف کور شاید که مجموع 8 کور شود. next. رمش 2 جی بی است، میگیم رمش باید 4 جی بی باشه بخاطر بیست پرفورمنس. درست است. و دیگه از نوع نت استفاده میکنم. next. باز هم next. فرمین کریت نیو ورچوال دیسک، next. 6 جی بی ریکمندش میشه که ما جی بی شما زودتر میکنیم. این که ایره
80 جی بی بگیره، چرا که بعد از او با سرورایی که اینستال میکنیم باید که توانایی داشته باشه. store virtual disk as a single file. next و next finish. خب در قسمت CD DVD میریم to detect و قسمت use ISO browse و در قسمت انتخاب میکنیم سرور 2025. اوکی open اوکی و بعد از چی میکنیم سرور start میکنیم power on. alt control enter سفر به شما باز میکنه. شما میدونید به شکل بهتری چی کنین منیج کنین. یک کلمه را یک حرف از کیبورد میزنیم تا فایل ما لود شد. alt control دوباره حالت ماوس می نشان میده کرسر شما را. خب منتظر می باشین تا وقتی که آپریتینگ سیستم سرور 2025 سیشن شوه یا باز شوه. خب این صفحه ویندوز سرور 2025 است. اولین کاری که شما میکنین شما زبان انتخاب میکنین. language install english university میمونی و تایمش هم فعلا بالایمون english university میمونی. next در قسمت شما پرسان میکنین کیبورد شما با کدام زبان باشه، میگیم که انگلیسی. next و در قسمت میگه که شما چی کار انجام میدیم. install windows server میگیم I agree everything will be deleted including file subscription. خب بعد از agree میگیم next. در این قسمت ببینین دو ادیشن است، البته 4 ادیشن است ولی مهمترینشان دو ادیشن است. یکی ویندوز سرور 2025 استاندارد ادیشن است که به شکل کور هم میگن و به شکل اگر ما کمی پیشرفته تر شکل کنیم به شکل دسکتاپ اکسپریانس که است یا به بزنس های بسیار کوچک استفاده میشه. انوایرمنت سمال در حد 60-70 کامپیوتر. اما از نوع ویندوز سرور دیتا سنتر هم کورش است و اگر میخواین شما با دسکتاپش کار کنین پس این ورژن میگیرین. پس ما آخرینش انتخاب میکنیم ویندوز سرور 2025 دیتا سنتر اولویشن میگیم next. و در قسمت ای لایسنس است میخوایم برای accept. چون حجم فایل OS 2025 کمی زیاد است در حدود 8 GB حجمش هست. اگر شما بخواین از سایت مایکروسافت دانلود کنین خب فعلا کار که شما انجام میدین در حدود 80 GB ممبرش دیسک اسپیس تعیین کردیم. شما میرین بالای بخش کلیدی پارتیشن و میگین که امیر مکمل بر ما پارتیشن کن. خب 200 MB سیستم گرفت، 16 MB به خاطر MSR گرفت
و 79 FGB اینستالیشن چی ماست؟ ویندوز سرور 2025 نکست و میگیم که بله نکست. بعد از او مرحله اینستالیشن ویندوز سرور 2025 ما شروع شد. تا وقتی که این تکمیل میشه من ریکارد پاوز میکنم، وقت زیاد میگیرم. اینستالیشن ما به حالت ریستارت رفت. الان کنترل دلیت منتظر میمونیم. خب در این قسمت یوزرنیم ادمنستریتور است و از ما پسورد میخواه. پسورد کامپلیت باید نوشته کنیم. پسورد نوشته میکنیم به شکل بریم فینیش. پسورد میگه مچ نمیکنه، باید پسورد نوشته کنیم. خب پسورد مچ شد، باید داخل ویندوز میریم. البته ای است چهره شکل ویندوز سرور 2025. Alt کنترل دلیت است، شما Alt کنترل انزرت است، کیبورد رو میزنیم. یه پسورد نوشته میکنیم. خب در این قسمت بعضی معلومات در مورد ویندوز شکل یک رجیستر تو مایکروسافت دستت که مشکل پیدا میکنه. این قبول کنید که بعد از شما باز مشکلات مستقیم با مایکروسافت روان میکنید اگر آنلاین باشین اکسپت. خب یه صفحه مایکروسافت سرور 2025 و البته این صفحه ازی به اساس خود ویندوز 2025 به اساس ویندوز 11 دیزاین شده. پس شما متوجه هستین که شکلش زیادتر مثل ویندوز 11 ورست. سرور منیجر ماست، میشه که از یک شما بخش های عمده را پیش برین.